السلام علیکم دوستا. تا والی کراچیم امروز یکشنبه صبحگاه سلام و احتراماتی به پایان خورا در خدمت شما رسوندم. هم سفرنامه خورا قسطی سیم شی خدمت شما رسوندم که وقتی مورا در زندان بود در هرات همونجا باز هم مشکل بود، نه کاسه داشتی که نان بگیری، نه پیاله یا گلاس ایگو چیز داشتی که برای خو آو بگیری. خو مشکل قدر بود. سیگریٹ هم دل میں سخت میں خواست بری سیگریٹ هم سخت پابندی بود، نه داشتی هم دیگه. مزید دنم ریش سفید آدم آمد برای تحقیقات. یک لحظه که از ما پرسان کرد باز او یک آدم شریف بود و ما بخی خجالت میکشم که از شما تحقیقات کنم. دو دنه ورق دادک گفت یک شی از یک شما یک شی از یک شما نام را خودش نوشته کرد. دتایزی اما قصه خور نوشته کن که چطور تا از اینجا رسیدین. خلاصه ما هر روز یک نقل را نوشتم کردم برای خود نوشتم کردم من بلده عبدالحمید بازی بیچاره کم پاس میمد مورا پاس مورا گرفته تحقیقات را ورق تحقیقات گرفته پاس مورا بس شاو دیگه کد شما نقل کردم شاو جیغ شور و جیغ بلای قیدی ها میمد از طالبان که از پاکستان رفته بود دیگه شرشور از اونا میمد خواهو جان از مور خوش میکرد کمره از مور که بدلی کده بود ملای وزبگ را کمره از مور د کمره ملا را اتاق ملای وزبگ آوردد ملای وزبگ اتاق صاف بود اونجا بوی میداد بزو دیگه زیاد غلم کرد زیاد شرشور میکرد واویلا کلوم کرد یک مرتکه بسیار بدقار د غولی صحن اولی هم چهار طرف اتاق بود زندان بود دیگه اونجا استاد بود که او راستکدنی شکل شی بسیار خطرناک بود اونجا شی بیخی کلو خطرناک بسیار بدرقم هم بود دیگه کس را از گو اتاق شی آواز گب میمد ٹک ٹکم کرد که گب نست باز گلاب ریشم تشناب شی تا بجلی پای آدم را آوی میلا ایسته بود باز می یک دفعی تر شد که استای چیز تو قدم استای امز سلاخی گفتم تای دروازه یک سلاخی مستطیل بود چارکنجه مستطیل بود از اون دیگه سر خیلی تر خوب قدر شیو مکدی پیشنه خود یک طرف سر خود زمین چسباندی استای درگاه برور تو هم کردی برو یه چیز هم نبود خو یک دفعه که از زیر زمینی اونا هم طالبان پاکستانی که گرفتار کردند دستگیر کردند امونار که برای وضو میورد دیگه اونا هم قدمزو پای لوس و قدمزو نجسی وا بابا خو ما تصور شي دل بلا من آدم رنه خلاصه این مرتکه هر روز هم ورق خور میورد اگمام گشنا من ششته آخر یک دنه قاب پلاستیکی از کجا آورد منیم زی کم برینجی بطه شده دیگه اینا خب زندان خودون شما خبرین عموما خوراکای زندان افغانستان پاکستان چندان توجه نمیشه دیگه ټیکدار رقم کی کت دیگه چای هم نداشتی آخری دخشال ما یودن بوتل پلاستیکی را نسبیشی از بال کٹ کده بود مریض ما اردد مینم زیه گو چای مای نگیرد چای سیاه هو هم نه اون دیگه چای سیاه رواجی دیگه بس ما قدر زاری کدم پیش هم زی مرد که ریش سفید که از ما تحقیقات میکده هر روز میمد بسیار ده احترام مورا خرمی ده کده پس مورا یک گنٹه بعد یک نیم گنٹه بعد واپس هم ورق خورمو بود وقت مور اینجی شاو یخ منام و کمبل نداره بس همی قسم مهربانی کد رفت کمبل نو از جیب کدو داره کمبلی تابانی یزد خریده آورده تاول مکد اگرچه تیسری نداشته دیگه همو تا زمین سر خود زمین اشتخاو میکنیم بس کلو زاری کدم بزی بریم سیگریٹ هم آورد بس همو مرتکه که ده غول بلی هر کس فارمو شد که گپ نزدیم یا شک نکن آواز خوبوال نکن اورم خبر کد که اینی دو دنه پاکستانی کستا اینا کستا سیگریٹ میکشه ما سیگریٹ خودم بریز ناوردم تو بلیز نا کار نشو باز همی تر استه باز پیش زاری کدیم که مورو مورو برو که مو ده غولی از دان درگی خدا برو میشی از این خب بخی دم مو برو میشه ده یو اتاق ریزه بعضی مرتکه مهربانی کد مور ده برو شنده برو که مور شنده بس
مومن کل نقل مکدی دیگه مرتکب مور مگفت شما اردو من کل خستیست نقل کن بس دا پالی مو یا گوتاق بود که ور مو خبر نبودی اونارم دیل چه سوخت گفتگینی هم پاکستانی شما یا اونارم ایلا که دورام دا برو دادانی اتاق نشیشتد بس یک دفعه که مو از احساسات از جذبات که بابا یہ پاکستانی ہے بیچاره گو پنجابی بود سیاسی باز بوتی خچی گب دی هم مرتکی بدقار باز امات بزار دو قتل قید بود من کل گب نزد بس ما بتی من غزل مزل بخانم تنای کو گفتان غزل بخانم بس ما از دروغ دستوری غزل دا اردو از اونا پرسار مقدم کی شما کیستین بس اونا بیچاره گو هم دستوری غزل بس دا جواب از ما وقت کی مو پنجابی خانی مدلاوره مو میخواستی که دا یورپ بوری دا ایران مو ویزام داشتی مو پاسپورت داشتی ویسای مورا پولیس گیری بالکل از مول لی مورا افغانی گفته دا اینجا رئی کرد حالی او بیچاره گو غیری اردو پنجابی دیگه زبون بلد نی اردو اسلام وقت خاص نبود پنجابی خالی مو گفته گا یعنی ما بس هم مو گبر شمور مو گم نکی ما خبور شکل از ما ازره وری ما گفته میتنه که تو افغانستانی هم پنجابی چطور مگه که تو افغانستانی دیگه ما مرتکه که از ما تحقیقات مکد ما دوباره میزی پنجابی چی خوبی میتنی شما گفتین من کس خوبی منی نانوان چی میدی دیگه کس پشت زیاد نیه دیگه مو هم ما تو شما خودون چی تحقیقات کنه می بیچاره گوری لکن او مگود خو خیر شما غمی خود کو بکرین بعد امی تا یک داد وازده روز دمو اونجی زندان خواد دیگه مور کی برو بر مکد بزمی جلی طالبو کی بری جواب چای یا بری وضو میمد امینار ما شناختم که یا کل چی از ملک از مویه دیگه عبدالحمید گفتم که ما سوز بقاس جنگ نی تور ما دا اردو دا میزنم بس ما مفهم اینا اگر پاکستانی بود فهمیدم میشن که اردو اینا مفهم ما از بقاس دیگه خدا اردو دا وزدی که کل دیگه شی استاش پستو خد بس ما فهمیدی که هم زو طالبوی دیگه خلاصه دا در دیگه خورده نمیتونستی گپ خده دیگه گفته نمیتونستی دا 12 روز که چند روز دیگه امونجی بودی روزای ما بسیار سخت تیر میشد راستش خدا زندان دشمن شمارم نبرخ و ما دوستا هر کس کی گوش من زندان ہے انسان را پروردگار عالم آزاد پیدا کده وقتی که انسان دا بندی خانه مورا نه از انسانیت چی کم بشه اما درجه انسانیت چی پاتا مورا توهین بلده انسان دا زندان بشه نه دیگه مورا چند روز بعد بور کده زنجی گل شمور یک جای خوبتر مورا مورا دا موتر شان نظر جانو دی بور یک جای طاقت درونی گیٹ کی درون رفتی واه بابا یہ خود زندان عمومی هرات مورا ہوتا زندانم بسیار کونه زندان ہے برادر علی هر کس مایا چیز کار کدیم بابا مو هیچ کار نکدی مگار کس کین جمایا مگا مو هیچ کار نکدی خب بازیایش کی کم ذرا بی ادبه بدتمیزه عقل نداره جاهله بازیایشی تو متای نخ نپای مجور مکد تو تازه زندان رفته ما خالیص و نزنا بد تو مقدم جوانیم بود مهمه یک تاری مهمه سیاه نبود یک تاری مهمه دیگه کم محیط جایزه میگرفتم ماحوله که بابا مینی زندان حالی خو اینچه خو تمام امدود ترار آدمای فسق و فجور والا آدمای تمام لغری گفته زوستونه بدماش اینجی چی رقم خود خطیر کنی بزرگ دنا مرتکا کی خوچم قیدی بود بله تمام قیدیا و انچارج بود یک کلان قیدیا بود او یک اتاق جداگانه یک ریزه اتاق داشتد باز ریزه قالین آور کده بود ازی مارا دا اتاق بردک اتاق کی بردک باز مارا گفتک که اینجی اصولی طرح که هر کس کی مین زندان مایا سر زور مو بلیڈ میزنی پل میزنی سر زور مکمل کل منی دیگه صبح سر زور بخیر کل منی ما تم کی یک چند رو صبر کو مو ایک جرم نکده شاید مرزو دی لکن ای خانه پدر زیاباد کاکا چیز خیل مگفتک نام شزیاد مرفتار جای باشه لانچه گرم آو شیخ خوشه دیگه هم دو بدماشای رات بود که کلی زندان ازو چیم میزن وزی مردم کی دید که والله خو کاکا مر قدر دادا مردم کم خود خوزمه خیال مکد بتا
یک دو دنا زریب کمال بود ملند غدر میزد سوالای بسیار کلو بیادبانه از ما پرسان کرد و ما هم اونمو تر بیادبانه جواب دادم که بچه دیگه غیب کرد. بس از شیگونی رات کستا متاسفانه خوی شیگونی قنار وریه. بس پیش ما شیشت ماه دیگه پیش دیگ شیشت سیاه اونا دیدی پیش اوگو شیشت اوگوی پیش حضره شیشت حضره دیگه این شیگونی رات هم میتر بود. خلاصه پس ما مردم ها قدر مات پرسان کدال ما خالی جایزه میگرم دیگه اون عبدالحمید خدا نگاه کنه عبدالحمید است توالی حال دا استرالیا دیگه ای کستا یک دنا حضره آمد نامش نمیگرم حضره آمد ماشاءالله بسیار سرمایه دار آدم بود دو دنا مارکیٹ دا ایراد داشت که هر مارکیٹ شی 300 چند دکان داشت ای آمد همیجی پیش از مو کم ذره یا پټکا کد یا نقلای خود کرد بس ما گفتم که لاله امی تمام دنیا تو درو چای مخرمونه پیلا دره نه ایگو کاسه دره نه نان خورده نه چای خورده تو یک عذاب بشی بودنه چنه چای خو بلدیز مو بخوای که ما چای بخوریم چای هم در کانتین بود خدا یک روپیه پاکستان بود یک ترماس که در 2 روپیه بود او تو پیسه هم نبود و آدم که نداره چیز کار کنه و یه گو سرچپا گپ زد شما کوټه گیا دوام زد نه بس ما هم دیگه سبدا کدم تمام جیل جمع شد تمام زندان جمع شد که پاکستانی بدماش ہے بیچتوره چیکاره وال ترسم خوردیم که هره یخوی بغیرت نقیم اور دو زدی که دو نمیزد ما میره سبدا نم کد حالی خدا خبر قد از مو چیز کار شونه خلاصه مورد یک اتاق رئی کد که اونجی آدم کم بود یک بارک ٹوٹل 5-6 نفر بود یخیش وزبق بود دیگه سرای زناخ کله بس ده زندان دیگه از برای خدای نال از بلی موی کس نمیفهمه وقتی که سر کل باشه 500-600 نفر یار تو سنیار کس تو کس خنده جگر درد میشه اوت سرای قرد قرد اوت سرای بغوند و کلکجک که میگم از خنده دیگه جگر درد پاکاییش ضرور نیه خالی سر مردم تو بس خود به خود خنده تو ماه دمو اتاق که مور برده بود اونجا خالی وزبکا بود وزبکا یک دنه گڑی سیٹیزن ردی سزمه بود هم رنگی طلایی که داره هم دیجیتل وقت نشان میده هم قدسیزو وقت نشان میده زمان دیگه او از گران خوب ساعتای عام ساعتا ما خوب شده همین حدیث مبود هم ملن زد ساعت کت و ما نفهمیدم ده ازبکی و زین زندان ازی پیشم زندان پاکستان روش کرم دیگه اینجا خودم سفارش داره اینجا خودم واسطه پیدا میشه بس زمین زندان یک بلو بندی آدم رو نقشه قدم قدر خوبی میشه نه اونجی کی امی ازبک گب میزد دیگهش خندم کد سنزمو توغم کد ما فهمیدم که بلیز مو اینا هر ملند رفته بلیز مو رفته خودون چنان مخره درو ساری نان سنزمو گفته رهی دیگه ملند داری خندق داری نان مانه که خورد بز ما بالشتم رفتم که ماشالله سر از یه متر لخشم یا را متر سر در زندگی وش نقدن که یگو عیب نداشت البته بقت خیگنه لی بود کم در از لولو بود سر ازی نه امی ناخونه خو گرفت و متر دبلی سر ازی امتر و من جوان بودم دیگه از امروز کده 30 چند سال پیش گپ شه نه 29 سال پیش میشه شاید 31 سال پیش میشه همین ناخون خورد قول سرم زی همین شنگا خور خوب گور کردم دیگه کم دایلاگای ازرگیر گفتم دیگه تو منال اگر مرد خود شور بدی کس نیدم تو بیا بور تو برو د تاریکی معلوم کنی اردو و هیچ گپ نزدم دیگه نه فراق خنجقه شیش دادم هیچ گپ نزد اما قصد بندی بود ازبک کی ده یک کاسه جل گوشه جمع شد 5-6 نفر بود خب ما آمدم در جای خشیشتم فهمیدم که او چی مزیر پرندم نموشه در زندان اگر او چی مردم رو نه پرندی خانبات صبح تر خواب خوردن دیگه پس آمدم در جای خشیشتیم از جای خوبال شد یک از جای خوبال شد رفت خوشکی پیشی امدو ایگو کلانی زندان شکایت کرده بود همین جای آدم آمد بسیار دقار در دریشی دیگه در یونیفورم در وردی خود آمد مر کوی کد برو که رفتم مر در تاریکی برد بسیار روب شوب داد بلی مدیس خمیت ترم کد که ده ما خود خیت ترم کدم باز نمیزد 3-4 دفعه می ترکت مر بسیار ترس داد ما کمی کستا خودون چنان خورده مقصد خودان من نداره مقصد
عموماً هر جای باشه هر چقدر آدم گشنه باشه هر چقدر غریب باشه یک میمان یک سلای نان میزنه اون سلای نان خیش نزدک ملند مرف بلیز ما بلی ساعت ملند مرف کداخ دیگه چی گپا میگفت ما روزبکی نمیفهمم این میگفت دیگه اش خندم که سرمسیل میکرد ما دیگه خالی خبر کردم که دیگه دوباره از ما یگو فکایی مکایی وش تو باشه که نگی وزی آدم خوش کی خز دیر مر ترس میگلم ای گفت تو کو یعنی مر وطن مو گفت اینی وطن از پاکستان هم ده ای پاکستانیه ای مسافره من مسافرم ما از کابل هم دم یگو کس یگو مسافر را اگر آزار داد بسیار دوایی بد میزد او تر بد دوا زد وز بگره نه ما خیال میکردم ما کلو دوایی بد یاد دارم نه بابا دا گرد زونه میرسیدم دقیقی کلو دوایی بد زد وزبک پسکی خجالت شد وزبک را دو زد بور وطاق مرا بور پیش یک نفر دیگه شاید عظیم بدنام شد اون بندی بود انچارج یگو بارک بود مرا گفت که اینی مرتکه را اینجا جای بدیم ما دو نفر بجاردیم اور بور اونا هم دو چرپایی کی یک بل دیگه سه منزله چار منزله ہے جب بارک از اونا همو بود دو سه دنیش خالی بود مرا قد عبدالحمید امن جای ده دیگه تایش که است ایک بچی ہے که خود چی مگود ما افغان هستم مگر پشتو یاد ندارم زندگی در عراق تیر کردم دا تا او بدک بس بال چی ما عبدالحمید خواه مکردی باز همی تر مشکل بود دیگه پرسان کدنان خورده ما اختم نه بس تی چیز نماندن دیگه چکار کنی باز از اونجی صبح شکست باز اینا بچار کو خوب هر کس نان خود خمیگر البته دا اتاق ایتر اجازت بود بوتان متان داشت مردما دیگ میگ داشت دیگه اینا کستا همین جمعه قصد خوب شد و اگرچه بسیار توهین بود مخورد که سیر مکد یک کم دا کن کاسا که من و سنزمو کش میداد لخشاک میداد بخور وطن و که از کتو گیادم مورا نه و یک دو سی روز رمو بسیار دا گوشنگی تیر کردی قد ازواجی لالی خم یو قاتل کی اصلا خود دو دوزد بسیار بد دوزد کلی کوچه یار دوزد مزمان میده سبدق دم بیچاره از اونجی خوامی تر یک دو سی روز تیر کردی شاوی پنجشنبه که شد آن رستی بذاخر امی کاکا کی رئیسی تمام قیدیا بود انچارج تمام قیدیا بود یا مات گفت کی دیگه ولا مرامر کده که دوسری روز شده دیگه هیچ قیدی مو اینا ده ما مویام ماشاءالله این قسمت شاید ازی کدم تا بسیار جوانی کو خوب مویا داشتم امی یک تار سفید من نشینه بود یک تار سفید دیگه امی آدم گفت دیگه تو ناراض نشو ما آدم رئینم که سر کال کنه مقتو خور ایکو دیگه دیگه رام نبوده مجھے ازمینی زندان ازمینی جیل جوی تیر شده بود لبی جوی شن مر یک واقول امات سر ما ترکت قداو مجھے بلی جوی قد پالی ماشین قد بلیٹ زد میرا وروش بال کد دیگه زد خوب لخشم کد سر ما قال ما از این سیستما خبر ندارم ده زندگی کو خدا شمور نبره ده زندان ده زندگی اول دفعه ده زندان ایراتم دوم رسم و رواج ایراتم ایران وری هر قیدی رسرش خوب کل منا دیگه این مرتکه که سر کل کدک مارو گفت بیدی 600 افغانی از ما و عبدالحمید را از اردوی مرا کال کرد گفت بیدی 600 افغانی ما گفتم 600 افغانی از چیز طور بدم گفت ما که سر تو کال کردم ما گفتم ما پیشتم ده زاری نکردم که تو بیا سر ما کال کن خود تو هم دې سر از مرا کال کردی ما خیال کردم تو بلده ثواب کال کردی گفت او ما نو کرتیم بلده ثواب اینجی کال کردم دو نفر سرش کال کردم 300 روپये ده نفر مشم کو پیش ازی زاری کردم ای کو باکول بدد ما جوان بدم هرچی پیش ازی زاری کردم ای ازون بدنامنا در جانم چسبیدد کی یخی مرا خجالت کده دیر کی تلنگا دادم تشک کدم نه ده زور این من جوی لول خورد کی من جوی لول خورد باز یک وایلا ای روزنا وری شده تم پر روزنا وری کی بود که ای پاکستانی بدماشا کی فلانه کی جنگا خلاصہ مردما کے گوشه مقدر جمع شد ملند بازی هم زیاد کرد یک مرتکه خب مینا رفت بستید پراک شد کی رفت یک مرتکه آمد گفتم ساعت خورا امی گڑی مر پرسانه نه د جسم کې استا سټیزن را مګا میرا خدا خبر ده د 1 میلیون سودا نه ما بلیزی قدر قار ما بلیزی قدر قار موات ما کنه تو خوب تو
ای گڑی کئی وقت د 1 میلیون میار زئی سادی بندې دي سزما کې تو د 1 میلیون می خای مګر نه تو وطندار خبر نه درې د 2 میلیون بردې از ما ارزان ما تو هیچ طور بردې تو د 2 میلیون ارزان ما زیاد آدم رامزی سات امانت گرفته بود مسگیر ما گمش دیالو مر مگما تو یک چیز نمیخوایم ساتیم بایرو اینو شکر که حالی تو د زندان دمزی د دیستیا امیر درما د 1 میلیون سودا کو ما بورم جان خو زادم خلاص کړ لا مم گپ شي بالکل د دل مجور نه مادي تریز نه مشه ده د نظر خود نه گفتم نه سودا نه بورو گفتم قد ما زیادم دردی نکو انت دقار گفتم وقدر ذالکت وقدر ذالکت ما بالکل خود قار گرفتم گڑی خود سودا نہ کروں گو خوب او قتل کیے دیگا وہ باکل درو باز مایا کی پیسے میں بھی تھی کی طرح کی وہ طرح امی مرتکر دیدم کہ وہ باکل را خدا پر از جیب کو پیسہ بور کدت کی شکار کد بس پس امات پیش میں سلام کد شیش تو تندار سرزما قار نشو مرا کستا حاجی تقی رہی کدا گفتنی بچا مسافرہ پیسہ نہ درا بو گاڑی ہم زیر ہم ساتھ دیست ہم زیر د 1 میلیون بیخر 1 میلیون چې خدا خبر دور دا 1000 مسود کی 2000 مسود یا 10000 کلدار مسود هم ترا مسود خانه په درزو آبادار کس کی بود ما دبانی هم زود تور پیسہ میدادم که اون پیسه سرکل کده خود نداشتی بس ما سے تشکری کردم مگر بازم نه پیسہ کی پیسہ ما وردت نه پیسهش گرفتم نه گڑی شی گڑی خودش سودا کردم دیگه امی روز می تیر شد سر مورکل کرد صبحشی بس جمعه بود بزمی بچه که مو خنجره شی دبلیم زو کمر دیوال دبلیم زو بسترای یک بلدیه 3 منزله خنجره شی زندگی مو کدی دم یک بارک امی یک دنه کاپی که مو کاپی مو کده پاکستان شما کتابچه مو کده 100 ورق در امیر ثابت تاول مو کده صبح کستا ملاقاتیات د بین زندان مایا صبح ملاقاتیات مین زندان مایا و هر کس کی سرشی کلا د انجین رواج نیه کس سر کلنا نه هر کس سرشی کل بود فان مردم تانه می د مغیر زندان هم ده نه مناقص تا قد وناس موی دره تمام موی والا را میل درون شناخت شما سوی هر کس کی سرشی موی در مگالا برش برو دیگه سری کل را د برو نمیله کی بورا دیگه تو اینی ورق ربی گر 100 تنه مکتوب د نام سفارت پاکستان نوشته کو 100 تنه یک دنیش خو اخیر د سفارت پاکستان مورا صبح مردم کی اینجا ملاقات آمد تو بگر امیرا هر کدام شیعه نفر ربی دی ملاقات یار من شاو تا صبح شیشتم امی 100 تنه خد را د یک مضمون لیکا کردم صبحشی امی تر شیشتا بودی کی مردبا مایا درا وای چی خوراکا آیا کی شیرنی آیا کالای نوا کی بلی رشتہ دارا خدمین زندان کی مایا نا قوما خدا د سر شم نہیں رہا اینی انجی دیگا دل بشا کی طاقت کر ہر کس ملاقاتی کرا کالای نو بریش ہم دا بوڈی نو ہم دا تسبیح ہم دا بلدیشی توفہ ہم دا خوراک ہم دا کیک ہم دا بسکوٹ ہم دا یا لوگ چیزای دیگر ہم دا نا لیکن از مو کس نہیں ہے دیگه مو قدار خواهیم دردان خواست گرفته سن مردم تو همین یک دفعه یک لشکر از راه آمد که ما دیگه ما خدا بالکس نہیں رہا وطندار ما منجی دیگه درایم زنده رفتم گفتم مو د پاکستان چمچگیری مگیر شما د افغانستان چاپلوسی یا تملق قرچ کی مگین بورم کم بے کم زنا تملق کنم مشکل مال چند کالا بالای مو تر میله بود به خدا بلش چاقو تیز میشه بس برادر رفتم دمزنا سلام کردم ببینا چندان تحویل نگرفت لیفت نداد مرا همینجا قرار پیر شد پیش رفت 1 گنٹه بعد 1 نیم گنٹه بعد که واپس آمد 1 2 دنه تو خورد گفت شما کوٹگی معلوم بشین ما کوٹگیم بس نقل کد کی استه کی نیسته بس باور نمیکرد ما هم ما رضا وکیل مگر نه تو رضا وکیل ما خب بابا که نیم یک ازی کوٹگی خواستم نه همدون جی هر کو 10000 شی خبر نیم 100 کلدار مسود کی 80 کلدار مسود نوٹای 10000 کی هر کس جور نکرد اس وعده از خود جور کرد دی گلبدین از خود جور کرد دوستم از خود جور کرد هر کس از خود پیسہ چاپ کرد دو دور بود دیگه این برادر جان در کدوم اسلام اور یک 10000 دادا کی خویا بلوک پیسہ شد خودون ازنا گفت کی چیز میخواین ما کنار شما پیسہ ری لیکن یک کاسا رای کن بریزمو یک دو دنه گلاس یا کپ رای کن بریزمو که ممنش چای مای بخوری
دیگه سر مو کډو کده بچار بات معلوم مشه پټو رہی کین مو سر خچ پټ کنی دیگه یک دنا تسبیح رہی کین کی مو کم تسبیح ساتھ کو ٹینشن کو گم کنی تمام تسبیح کده پوری دیگه خسته کی خورما یک 2 کیلو بره مرئی خسته کی خورما را دمن زندان تمام بندیا دیگه کار نداشت تمام د زمین دوندار ای بود هر چار طرف حضور کټ مکات د دوندو دیگه قزو تسبیح مزبه تیار مکت بقا دی مائی وری بقا دی وچ دیگه وری مو بتی اندی چیزا رہی که سات متیر شد یک بچه از مجری بود هر جای استا خداوند علم سر زور بلند نگاه کنه جمالی نام داشتی جمالی بسیار مقام شد که نه تو هر چیز دکار تمر بگی خلاصه ما ایرگو تیم تسبیح رہی کو خسته کی خورما رہی کو بره مو پټو رہی کو که مو سر خو پټ کنی سری کډو بسیار بد معلوم مشرستی شي یا گونو ازبک بود که ما گفتم سر زو بسیار خوشنمای بود نه دیگه هر سر کډور کی سیل کنی خندم نی بلشتی مام گفتم خدا سر از مو چخص بدنم نه یمی سب بدنم نگی سر خورا د پټو پټ کنی مزی گفت که نه قوما ما گفتم نان خشک رہی کن چرا که نان خشک زی شما قوما باور نه نان خشک که منه جیل پختم شد فول زغال وری سیاه بود یہ ترنا کی وہ در خورده از بس که آرد سی گنده بود خراب بود اونمور هر کس که سزا میده دور ده آشپزخانه ریم کد بلده آرد تر کدو اینا بینی خوب بند گرفته و وارد قتلغت ترم کد او تربار ده بدبوی گنده بود ورکی امو نان که میور دان چه فول سیاه بود امور که میده مکدی دیل تو بال میمد گلابرو بقد تشناب لی بویم زدم نان مقت میں خنان مان پدر کس خوردن نمیتونه نموم نان داری این نان آمرده مورا پس خورده خودون سیر کد کاسی اکثر نزمو لول میده وطن بگی وطن گفتم بریز مو نان خشک رہی کن از تندور نان خشک بری مرئی کو کوئی نه حضران خدا هر کس ایچ کس بے قوم نکنه بد قوم باش بے قوم ما باش یک مسئله بسیار کونه ہے این قوم آگت مو 5 کیلو بره تو گوشت رہی منی 5 کیلو رہ تو مہربانی کدا تمام شی پختہ کو روزانہ چیز کی بے کس دمین زندانہ تمام رد پالو خوشندہ نان بدی خانه ازنا آباد خانه پدر ازنا آباد خو قصہ قدر دلچسپا ما اینا کی رفت ایگا گلاس پاس دوستا حکیم موٹروان بدم سرخی چاق از حضرت کول انگوری کی بد یہ خدا بیام رضا مشناختم یک نام بد درد دیگه نام شمانه بگو مولاتا شال کٹرش دا خوندی نوسا کوسایا دیگه خوچی خدا بیام رضا وفات کده ای برادر جان عزیز دیگه کی رفتا گیر ازی نقل کنه وی امی آدم کی گفت رضا وکیل رو موتا زندان وش کدی او از بس کی غولت سوما می نقشن دیگه نامش نمو لقب شده او خچبلاق دریو عزیز دم کی او دا پاکستان تو فلانی ستور مگی گفتت بابا برد زندان کرنا بود بیار شن جرمانه خواستی ما تو جرمانه نیم بازی مجھے دان درگاہ ہمدا ایک دفعہ جارچی امو آدم کی ماں آواز میں دے نا مجھے دا فارسی جارچی میں کہا دیگا اماد آواز دا وکیل رضا پاکستانی وکیل پاکستانی وکیلامات پاکستانی ہوگا مر وکیلامات مگا وکیلامات پاکستانی ما از بارک برش دوں تر دیگا بندیا تر کوئی راک چیگا مگا ملاقات ما پریشان شدم کہ از برای خدا یہ ملاقات مر تو کو ملاقات رات تو کو ملاقات تو یہ نفرت حاضر رفتا ہے نہ گا نہ پٹو اوردا نہ تسبیح اوردا نہ یہ چیز اوردا خبر دن کی نہ نم دا کہ گا تو خدم کی حکیم ہم دا برو رافتم دان دروازہ کہ حکیم ہم دیگا دو کٹگی خو خدا اور بیا مرزا دیگا انمون جی کہ بوغ زدہ گریار شروع کت کہ خدا یہ چی تو رہا کہ تو دا خالی دا زندان موری پھر شزاری قدم کر لیا شگریب تم روش مچو قدم تم گریہ نہ کالے میں زندانیہ شک مشاکمی کیا بریم جنجال جور منی نا خلاصہ یہ بیچارہ ماری ایک بلوک پیسہ دا یہ ہم مرتضی بعد ما برید خرچہ ماری ما تو نہیں رو خرچہ ہوں دیگرو وعداش دا اگر نہ تو خالی از ما وال بگر اگر نہ اردک بس تو خرچہ مرچہ تو بیار خیر نہ دیگا وہ خود بیچارہ ایک آدم یار باش بود گفتے گروپ قومان ہے آدمی بیچار کلو غیرتی آدم بود دیگا سرزور ہم بود خلاصہ وہ ہم یک بلوک پیسہ دا مورماک مالک تو پیسہ دے دے اسکرا وش کده نالی ازگیر مو میکره یک اسکر کوئی کده دازاری د کون مچدد گفتمنار تلاشینه کو واپس بل د بارک خبره و بو تر شد مو اسکر مور او پس د بارک مرسند یک دازاری ازو گرفت اما دمی جی یک لازم سیستم کی یک مرتکه د برو سیستم بارک کنه سیستم دیگه د برو سیستم یک مرتکه مې سفید ما لونگی مدرسې در فامیدم کی
ای کستا از جاغوریه از رای زی رفتم پدیدی سلام کرده چنبه دادم دیست دادم قول دادم که دیست مرا گلنده همی تر خلاص کرد سیده من بارک را اما دمی عبدالحمید بلیم کنو خنده عبدالحمید بلیم خنده کرد گفت تو هرچی چمچگری کنی یعنی هرچی تمالق چاپلوسی کنی نمشه نه ایلا کو دیگه دقیقه کس نشو اونو قوما هم رفت خدا اخبری گو چیز رایی کنه نکنه ما گفتم نه این حضرت اوتر نیه حضرت گفتک بس منه خلاصه دمدین جی یک مرتکه بور شده ما از زندان امدو بارک کی قدم قوما که ما جنگ نکردم حاجی صاحب که مگد ما دو مارکیٹ دارم دایرات امزو اتاق یک دنا زیل آغار مادم کمات خود قبل پای مندق وکیل صاحب بسیار ببخشی حال ما شرمنده عمر که بال شو تو پای از مر نگر تو بازم از ما عمر که چای مگر نه ما تو رو نشناختم ما تو مری دوست نکدی از کجا بیشناسی کی تو حال چطور شناختی مگر مامای حاجی که همده حاجی رو گفته که بایی امرزا وکیل قبل کالاش چاقو تیز میشه بغیرت تو چرا منار پیسه میسه نمیدی که همون پودر کالاشویی بخره صرف مرد بخره کالای خوبشه حاجی گفتا نو یعنی تر مرد خچپلاق زده یک دو دوام زد گفتی خچپلاق زده دروی حاجی ثابته کرد گفت تو نمیشناسی و قریزا وکیله گفتم تو کی گفتم ما اولین انجینیری مکانیکی تیارای بلوک شوروی یعنی ایروناتیکل انجینیر اولا ایروناتیکل انجینیر حضرت از شهرستان بود دیگه بس نقل دیگه باقیش بس قسم گفتم چرا تور د زندان انداخته بزین نقل شده دیگه قسم ان شاء الله امیدوارم که قد جان جور قد وقت خوش قد تن سالم خوش و خوشحال ان شاء الله ای قسط برنامه مرشی گوش کده بشین باقیش ان شاء الله یک دو روز بعد چیم خرم اپریشن کنم ان شاء الله باز بعد یک برنامه دیگه بس دیگه قسط قد شما خدا تمام شما رو نگاه کنه سلامت بشین